مامان پاشو، از وقتی اومدی خوابیدی. پاشو این چای رو بخور. مامان انگار تب داری، بلند شو. پاشو. هیچی نیست بابا. مامان داری تو تب میسوزی. صبر کن الان میرم دکتر رو میارم. نه نمیخواد. کجا میخوای بری؟ ولی مامان تبت خیلی بالاست. چیزیم نشده، نگران نباش. به حرفم با دقت گوش بده. فردا تو به جای من برو خونه آقا کار کن. کسی نیست که اونجا کار کنه. فردا آدرسشم بهت میگم که بری اونجا کارشو انجام بدی. باشه مامان، میرم و به سرد بیارم پاشویت کنم. حرف منو گوش کن. با من دوست میشی؟ داری میشنوی دیگه نه؟ سلام، روزتون بخیر. علیک سلام، بفرمایید. آقا من دختر سغرا خانومم. امروز من به جای ایشون اومدم. تو دختر سغرایی؟ بله، بهتون گفتم که. آره، ولی اون هیچ وقت ازت حرفی نزده. چرا بیرون وایسادی؟ بیا داخل. اینجا آشپزخونه است، بفرما. مامان گفته بود اول صبحونه میخوری. آره، شاید یعنی مطمئن نیستی؟ باشه، پس برو صبحونه درست کن. اول یه لیوان چای بیار. بفرمایید، اینم چایتون. الان صبحونتون رو میارم. نه، صبحونه نمیخوام. واسه سغرا باید دارو بگیری نه؟ من میرسونمت خونه و به این بهونه هم عیادتش میکنم. خیلی خوب، بریم. آقا مامان خیلی عصبانی میشن. هیچی نمیشه، من هستم دیگه. من بهش میگم. بیا. ببینم الان حالت چطوره؟ خدا رو شکر فعلا بهترم. شما چرا زحمت کشیدین؟ سغرا تو مثل خونوادمی، حق به گردنم داری. ممنونم آقا. تو هیچ وقت نگفته بودی دختر به این خوشگلی داری سغرا؟ بله؟ حالا فهمیدم تو چرا هیچ وقت از خونوادت حرفی نمیزدی. ببینم سغرا تو چند ساله که خونه ای ما زندگی میکنی؟ شاید 4 یا 5 سال. تو این مدت از من بدی دیدی؟ نه خیر آقا. تا حالا شده زن دیگه یا تو خونم بیارم؟ نه اصلا. این چه سوالیه که میپرسین؟ بعد فوت همسرم هیچ وقت فکر نکرده بودم که ازدواج دوم کنم. اما حالا یه فکرایی تو سرمه. شما چه فکری کردین آقا؟ خب راستش میخواستم بهت بگم که من میخوام باهات ازدواج کنم. ببین تو بیوه‌ای، مادر یه دختر جوونی. تا کی میخوای خونه های مردم رو تمیز کنی و اینطوری بگذرونی؟ من بهت قول میدم که دخترتو مثل دختر خودم بدونم و انشالله به وقتش اونم ازدواج میکنه و خوشبخت میشه. اون وقت تو هم بقیه عمرتو کنار من میگذرونی. البته اگه بهم اعتماد داری.
یه چیزی بگو سغرا. من خودم با پای خودم اومدم خونت خواستگاری. باشه پس فکراتو بکن و تا فردا بهم خبر بده. باشه؟ مراقب خودت باش. من دیگه میرم. خداحافظ. به چی فکر میکنی مامان؟ سایره نمیتونم تصمیمی بگیرم. راستش منم خیلی گیج شدم. اصلا فکر نمیکردم همچین پیشنهادی بدی. آقا با چه فکر این حرفو بهت زده؟ چطور ازدواج بکنم؟ مردم چی میگن؟ با یه دختر بزرگ میخواد ازدواج بکنه. من فردا به آقا جواب رد میدم. مامان اگه راستش رو بخوای من خیلی بدم نیومد. تو زندگیت خیلی سختی کشیدی و حالا هم اگه آقا دوست داره پس باهاش ازدواج کن. من که خیلی خسته شدم. تو هم حتما خسته شدی. بگیر بخواب.